رنگ داستان. مدیره بهش اجازه داده بود که وقتی چای دادن به زنها تمام شود به مرخصی برود. ماریا مشتاقانه چشم انتظار غروب بود. آشپزخانه تر و تمیز بود. آشپز می گفت که می توانید خودتان را تو دیگ‌های بزرگ مسی تماشا کنید. آتش مطبوع و تابناک بود و روی یکی از میزهای کناری 4 قطعه بزرگ کیک قرار داشت. این کیک به نظر بریده نمی آمد، اما اگر آدم نزدیکتر می رفت می دید که آنها به تکه های دراز ضخیم یک اندازه بریده شدند و برای تقسیم موقع چای آماده بودند. ماریا آنها را خودش بریده بود. ماریا واقعاً زن ریزمیزه‌ای بود، اما دماغ خیلی کشیده و چانه خیلی درازی داشت. کمی تو دماغی حرف می زد. همیشه با لحن تسکین دهنده‌ای می گفت آره عزیزم، نه عزیزم. وقتی زنها سر تشت با هم دعوا می کردند، همیشه دنبال ماریا می فرستادند و همیشه موفق می شد صلح و صفا برقرار کند. مدیره یک روز بهش گفته بود ماریا، تو آشتی دهنده قابلی هستی یا؟ معاون مدیره و 2 از خانم‌های هیئت مدیره تعریف او را شنیده بودند و جین جرمونی همیشه می گفت اگر به خاطر ماریا نبود با کرولاله که مأمور اتو کردن بود نمی توانست سر بکند. همینطور همه شیفته ماریا بودند. زنها ساعت 6 چای می خوردند و ماریا می توانست پیش از 7 بیرون بزند. از بالز بریج تا پیلار 20 دقیقه و از پیلار تا درام کندرا 20 دقیقه و 20 دقیقه هم خرید کردن. پیش از 8 باید به آنجا برسد. کیف پولش را که سجاف نقره‌ای داشت بیرون آورد و دوباره این عبارت را خواند: هدیه ای از بلفاست. خیلی از کیف خوشش می آمد، برای اینکه جو 5 سال پیش هنگامی که با الفی دوشنبه بعد از عید پاک به بلفاست رفته بود برایش آورده بود و توی کیف 2 نیم کرونی و چند تا سکه بود. باید بعد از پرداخت پول کرایه تراموا 5 شیلینگ برایش بماند. چه شب خوشی خواهند داشت. همه بچه‌ها آواز می‌خواندند. فقط کاش جو مست به خانه نمی آمد. وقتی چیزی میزد به کلی آدم دیگری میشد. اغلب از ماریا میخواست که برود و با آنها زندگی کند، اما ماریا حس میکرد که مزاحم است، اگرچه زن جو با او رفتار خوبی داشت و به زندگی توی رختشویخانه عادت کرده بود. جو مرد خوبی بود. ماریا پرستاری جو و الفی را کرده بود و جو همیشه می گفت مامان مامان است، اما ماریا مادر واقعی من است. بعد از به هم ریختن خانه و زندگی، بچه‌ها شغلی در رختشویخانه دوبلین در روشنایی برایش دست و پا کرده بودند و ماریا از آنجا خوشش می آمد. قبلا عقیده خوبی راجع به پروتستان ها نداشت، اما حالا فکر می‌کرد که آدم‌های خیلی خوبی هستند. کمی کم حرف و جدی اند، اما با این حال آدم‌های خوبی برای معاشرت هستند. آن وقت هم گیاهای خودش را در گرم خانه نگاه می‌داشت و خوشش می‌آمد از آنها مواظبت کند. سرخس‌ها و گیاهایی با برگ‌های ضخیم و براق قشنگی داشت و هر وقت کسی به دیدن او می‌آمد 1-2 از برگ گیاهای گرمخانه‌اش را به آنها میداد. فقط یک چیزی بود که از آن خوشش نمی آمد و آن اعلانات روی دیوارها بود. اما رفتار مدیره خیلی خوب بود، نجیبانه بود. وقتی آشپز بهش گفت که همه چیز آماده است، ماریا به اتاق زنها رفت و زنگ بزرگ را به صدا درآورد. در چند لحظه زنها 2 و 3 آمدند، در حالی که دستهایی را که از آن بخار بلند میشد
با زیردامنهایشان خشک می‌کردند. آستین‌های بلوزشان را روی بازوهای سرخ بخار کنندهشان پایین می‌کشیدند. روی نیمکت جلوی لیوان بزرگی می‌نشستند که آشپز و کرولاله آن را با چای داغ پر کرده بودند. چای را قبلا در ظرف حلبی بزرگی با شیر و شکر مخلوط کرده بودند. ماریا در توزیع کیک نظارت می‌کرد و می‌دید که هر زنی 4 تا برش خودش را بر می‌دارد. در حین خوردن خنده‌ها و شوخی‌ها بالا گرفته بود. لیزی فلمینگ به ماریا گفت مطمئن است که حلقه به انگوش کرده و اگرچه فلمینگ شب‌های اولیای دیگری هم این حرف را زده بود، ماریا زورکی خندید و گفت نه حلقه‌ای می‌خواهد و نه مردی، و وقتی می‌خندید چشم‌های سبز تیره‌اش از ناامیدی شرم‌زده‌ای برق می‌زد و نوک دماغش تقریباً به نوک چانه‌اش می‌خورد. آن وقت جینجر مونی لیوان چای خود را برداشت، در حالی که زنهای دیگر سر و صدای لیوانهای خود را روی میز بلند کرده بودند. به سلامتی ماریا نوشید و گفت که چه حیف که یک جرعه آبجو تو لیوانش ندارد که بنوشد. و ماریا دوباره خندید به طوری که نوک دماغش تقریباً به نوک چانه‌اش خورد و از خنده اندام کوچولویش تکان خورد. می‌دانست که مونی خوشنیت است، گرچه البته فکرهای زن امولی را داشت. اما وقتی زنها چای خوردنشان را تمام کردند و آشپز و کرولاله ظرفهای چای را جمع کردند، ماریا خوشحال نبود. به اتاق خواب کوچکش رفت و به یاد آورد که فردا صبح روز مراسم عشاء ربانی است. شماطه ساعت را از 7 رو 6 میزان کرد. آن وقت پیراهن کار و کفش توی خانه را درآورد و بهترین پیراهنش را روی تخت گذاشت و چکمه زنانه‌اش را کنار تخت. بلوزش را عوض کرد و همانطور که جلوی آینه ایستاده بود، به یادش آمد که وقتی دختر جوانی بود چطور برای مراسم عشاء ربانی روز یکشنبه لباس می‌پوشید و با مهر و محبت تازه‌ای و اندام نقلی قشنگی که اغلب آن را آرایش می‌کرد چشم دوخت. با سالهایی که بر آن گذشته بود، ماریا هنوز هم بدنش را بدنی قشنگ و نقلی می‌دید. وقتی بیرون آمد خیابانها از باران می‌درخشید و از اینکه بارانی کهنه قهوه‌ای رنگش را پوشیده بود خوشحال شد. تراموا پر بود و ماریا ناچار روی چارپایه کوچک عقب ماشین روبروی مسافرهای دیگر نشست. پنجه‌هایش به زحمت به کف ماشین می‌رسید. توی سرش کارهایی که باید بکند مرتب کرده بود و فکر کرد چقدر خوب است که آدم مستقل باشد و پول خودش توی کیف خودش باشد. امیدوار بود شب خوشی داشته باشد. حتما شب خوشی خواهند داشت، اما نتوانست از این فکر پرهیز کند و افسوس خورد که الفی و جو با هم حرف نمیزنند. آنها حالا همیشه با هم دعوا و مرافعه داشتند، اما وقتی بچه بودند با هم دوستهای خوبی بودند، اما این رسم زندگی بود. از تراموا در پیلار پیاده شد و از میان جمعیت به تندی راهش را باز کرد. به مغازه شیرینی فروشی دانز رفت، اما مغازه پر از مشتری بود. خیلی طول کشید تا نوبت به او رسید. 12 تا کیکچه مخلوطی خرید و دست آخر از مغازه با کیف پر بیرون آمد. آن وقت فکر کرد چه چیز دیگری باید بخرد. دلش می‌خواست یک چیز واقعاً خوبی بخرد. حتما آنها سیب و آجیل فراوانی خریده بودند. دشوار بود چیزی برای خریدن پیدا کند و همه آنچه به فکرش رسید کیک بود. تصمیم گرفت مقداری کیک کشمشدار بخرد،
اما کیک کشمشدار دانز به اندازه کافی کشمش شکری روی آن نداشت. پس به مغازه‌ای در خیابان هنری رفت. در اینجا هم وقت زیادی را برای انتخاب صرف کرد و زن جوانی شیک‌پوش پشت پیشخوان که آشکارا کمی از دست او ناراحت شده بود پرسید که کیک عروسی می‌خواهد. ماریا از سؤال او سرخ شد و به زن جوان لبخند زد، اما زن جوان موضوع را خیلی جدی گرفت و عاقبت برش گنده ای از کیک کشمشی را برید و توی کاغذ پیچید و گفت بفرمایید 2 شیلینگ و 4 پنس. ماریا فکر کرد مجبور است در تراموای درام کند را سرپا بایستد، برای اینکه هیچ کدام از مردهای جوان انگار او را نمی دیدند. اما عاقل مردی جای خود را به او داد. مرد تنومندی بود و کلاه قهوه‌ای زمختی سرش بود. صورت چارگوش سرخی داشت و سبیل خاکستری رنگی. ماریا فکر کرد مرد قیافه سرهنگ ها را دارد و حس کرد که چقدر مؤدب‌تر از مردهای جوانی است که فقط به جلوی رویشان خیره شدند. مرد شروع کرد با او درباره شب اولیا و هوای بارانی صحبت کردن. رنگ داستان